شایعه‌ای که گفته میشه علت مرگ ستاره سعیدی هل دادن بیژن مرتضوی توی درگیری فیزیکی بوده و همینطور ماجرای شغل قبلی ستاره سعیدی وقتی که توی ایران زندگی میکرده. با ما همراه باشید، جزئیات و کل ماجرا رو براتون میگم. سلام به همراهان همیشه کانال زرد تیوی، به کانال خودتون خوش اومدید. خب همونطور که توی ویدیوهای قبلی خدمتتون گفتم، ستاره سعیدی دیروز مراسم خاک سپاریش برگزار شد و تعداد زیادی از دوستان و نزدیکان و حتی طرفداران بیژن مرتضوی از ایران و استانبول توی این مراسم شرکت کردند. توی چند روز گذشته که خبر فوت ستاره سعیدی توی رسانه‌ها پخش شده، یه خبر دیگه هم در مورد ایشون خیلی وایرال شده و اون تصاویری هستش از ستاره سعیدی توی ایران که با پوشش چادر بوده و حتی تصاویرش توی مکان‌های سیاسی مثل مجلس هم منتشر شده و گفته میشه که ستاره سعیدی قبل از ازدواجش با بیژن مرتضوی خبرنگار پارلمانی چند تا از رسانه‌ها بوده. گفته میشه که سالها قبل توی اواسط دهه 80 ستاره سعیدی شغل خبرنگاری داشته و ظاهراً خبرنگار پارلمانی و سیاسی مجلس هفتم هم بوده و سابقه کار توی خبرگزاری‌های معتبری مثل ایران نیوز و برنا رو هم توی کارنامه‌اش داشته. این عکسایی هم که توی چند روز اخیر منتشر شده مربوط به همون دوران هستش و توی این تایم اصلا ستاره سعیدی با بیژن مرتضوی حتی آشنا هم نشده بوده، چه برسه که ازدواج کرده باشن. البته توی چند روز اخیر توی خیلی از خبرگزاری‌ها گفته شده بود که ستاره سعیدی متولد لس آنجلس هست و توی خانواده نسبتاً ثروتمند به دنیا اومده، ولی خب بعد از پخش شدن این تصاویر روی دیگه ای از ماجرا ظاهر شد و گفته میشه که ستاره سعیدی توی ایران به دنیا اومده و توی اوایل دهه 90 از ایران خارج شده. خانوادهش خیلی ثروتمند نبودن و یه خانواده معمولی بوده، ولی خب از کودکی عاشق بیژن مرتضوی بوده و حتی علت خروجش از ایران هم جون شدن با بیژن مرتضوی بوده. گفته میشد توی همون تایما که ستاره سعیدی از ایران خارج شده بوده، بیژن مرتضوی هم از همسر قبلیش طلاق گرفته بوده و همین علتی شد که ستاره سعیدی خودش رو به بیژن مرتضوی نزدیک بکنه و علاقش رو نسبت به بیژن ابراز بکنه. البته که خیلی از خبرنگارای قدیمی ایران نیوز هم این خبر رو تایید کردن. نمونش خبرنگاری به اسم زمردیان هستش که از خاطراتش با ستاره سعیدی میگه. میگه توی حدود سال 84 با ستاره سعیدی همکار بودم. دختر لاغرندام، پر انرژی، خنده‌رو و پرتلاشی بود. ستاره سعیدی در سال 84 به عنوان خبرنگار حوزه سیاسی، احزاب و پارلمان همکار ما در ایران نیوز بود. زندگی روی سختش رو بهش نشون داده بود. پدر و مادرش رو به دلیل بیماری‌های کلیوی و قلبی متاسفانه از دست داده بود و تنهایی زندگی می‌کرد. اما با این حال این سختی‌ها مانع شور زندگیش نبود و عاشق زندگی بود. البته که هیچ تصویری هم از پدر مادر ستاره سعیدی جایی منتشر نشده و مثل اینکه پدر و مادرش رو توی ایران از دست داده بوده. اما جدا از این خبر که گفته میشد ستاره سعیدی تا اوایل دهه 90 توی ایران زندگی میکرد و خبرنگار مجلس بوده، یه خبر دیگه ای هم توی رسانه‌های مختلف خیلی وایرال شد و اون هم علت مرگ ستاره سعیدی بودش. خیلی از خبرگزاری‌ها گفته بودن که شب قبل از اینکه ستاره سعیدی به بیمارستان منتقل بشه، یه دعوا و درگیری فیزیکی بین بیژن مرتضوی و ستاره سعیدی اتفاق میفته و بیژن مرتضوی ستاره سعیدی رو هول میده و سر ستاره سعیدی به پایه یه مبلی میخوره و در اثر خونریزی مغزی یکی از رگ‌های مغزش پاره میشه. که خب نزدیکان بیژن مرتضوی و ستاره سعیدی این خبر رو به صورت کامل تکذیب کردن و گفتن که ستاره و بیژن انقدر عاشق هم بودن که محال همچین اتفاقی افتاده باشه. تازه جدا از اون، پزشکی قانونی گزارش خودش رو مکتوب ارائه داده و اصلا علت مرگ همچین چیزی ذکر نشده، که قطعا اگه همچین چیزی ذکر میشد حواشی و اتفاقاتی برای بیژن مرتضوی میافتاد و حتی امکان بازداشتش توی ترکیه وجود داشت.
ولی خب خبر بیماری ستاره سعیدی از مدت ها قبل توی رسانه ها خیلی وایرال شده بود. حتی توی کانال خودمونم من یه خبری حدوداً یکی دو ماه پیش کار کرده بودم که توی اون راجع به بیماری ستاره سعیدی صحبت کرده بودم و علت حالا پاره شدن این رگ های مغزش هم به خاطر همون توموری بوده که توی سرش داشته. اما خیلی هم پرسیده بودن که چرا ستاره سعیدی توی استانبول به خاک سپرده شد، چرا به محل زندگیشون که لس آنجلس آمریکا هستش انتقال داده نشد، که خب دلایل زیادی داشته. قطعا خانواده و نزدیکان ستاره سعیدی و همینطور بیژن مرتضوی ترجیحشون این بود که ستاره سعیدی توی ایران به خاک سپرده بشه، چون اکثر فامیل و دوست و آشناهاشون توی ایران هستن. ولی خب به خاطر محدودیتی که بیژن مرتضوی داره نمیتونه اصلا به ایران سفر بکنه، واسه همین ترجیح داد که یه جا غیر از ایران باشه. و غیر از ایران هم بهترین جا برای این که مراسم خاک سپاری انجام بشه همین ترکیه بود که حالا ستاره سعیدی توی بیمارستان اون جونش رو از دست داد، چون هم به ایران نزدیکتره و هم دوستان و نزدیکانش میتونن خیلی راحت به اون سفر بکنن و دغدغه و مشکلاتی مثل گرفتن ویزای آمریکا و اینجور چیزا رو ندارن. تازه خود بیژن مرتضوی هم با اینکه ساکن آمریکا هستش ولی توی اکثر تایم های سال توی شهرهای مختلف ترکیه در حال کنسرت گذاشتن هستش یا توی شهرهای اروپا رفت و آمد میکنه و استانبول گزینه مناسب تری میتونه باشه. بماند که حالا انتقال پیکر ایشون هم به آمریکا خودش هم شامل هزینه های زیادیه، هم قطعا دنگ و فنگ های زیادی هم داره و به این سادگی نیستش که بتونن پیکر ایشون رو از استانبول ترکیه به لس آنجلس آمریکا انتقال بدن. یه ویدیو هم از بیژن مرتضوی بالا سر قبر همسرش ستاره سعیدی از دیروز خیلی وایرال شده که داره با نگاهی مبهوت و گنگ به همسرش ستاره نگاه میکنه و با بیل خاک رو روی قبر ایشون میریزه، که بریم این کلیپ رو هم در پایان تماشا بکنیم. روح شاد و در آرامش باشه. خب دوستان، ممنون از همراهیتون با این ویدیو. حتما نظراتتون رو برام تو بخش کامنت ها بنویسید راجع به ستاره سعیدی، حواشی بعد از مرگش، شایعاتی که در مورد علت مرگش مطرح شده بود و همینطور شغل قبلیش که میگفتن خبرنگار پارلمانی صدا سیما و مجلس بوده، برام تو بخش کامنت ها بنویسید. یک دنیا هم سپاس برای لایک این ویدیو و سابسکرایب کانال. امیدوارم همیشه شاد و سلامت و پیروز باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدارتون. پیشنهاد میکنم در ادامه یکی از این ویدیوها رو تماشا کنید.